خیلی وقتا آیه‌ای رو می‌دیدم، روایتی رو می‌دیدم، قطعه دعایی رو می‌دیدم، عمقش برام روشن نبود تا یه حادثه هایی پیش می اومد که اون حادثه ها برای من عمق آیه‌ای رو، روایتی رو، قطعه دعایی رو معنا میکرد و یقین منو بیشتر میکرد به این حقایق. شاید بیش از 60 ساله که من دعای کومیل میخوندم، به این قطعه که میرسیدم کامل نمیفهمیدم که امیرالمؤمنین در پیشگاه خدا چی دارن میگن. و انا عبدک الضعیف الذلیل الحقیر المسکین المستکین. خدایا من کامل یه بنده ناتوانم، کامل یه بنده ذلیل و خوارم، کامل یه بنده کوچکی هستم، کامل یه درموندم، یه به خاک نشستم، کامل یه از پا در اومدم. اما با اومدن این حادثه کرونا که تمام دانشمندان دانش پزشکی رو، تمام متفکرین رو، تمام داروها رو، تمام ابزارها رو، تمام قدرت بشر رو زمینگیر کرد، فهمیدم امیرالمؤمنین چی داره میگه. واقعا جهان زمینگیر شده، یعنی در برابر اراده خدا برای ما معلوم شد که هیچی کاری نیست و هیچ کس قدرتی نیست. ای کاش مردم عالم پی ببرن به این حقیقت، بلکه یه توجهی به پروردگار بکنن که با توجه به خدا هم به کل مردم کره زمین توجهی کنه و این مردم رو از این بلای عام که کت هر قدرتی رو و هر علمی رو و هر هنری رو و هر دانشی رو بسته تواضع کنن، توجه کنن، حداقل توبه کنن از خطاهاشون، گناهانشون. امیدوارم که پروردگار این بیداری رو به کل مردم کره زمین بده به حق محمد و آل محمد.